گفتم خیالتون راحت باشه. این محصولیه که به راحتی میتونید بزنید به لباتون و برید با خیال راحت همبرگرتون رو گاز بزنید. سلام، اگه تا حالا ویدیوهای منو دیده باشی حتما دستای منو میشناسی، ولی امروز اومدم جلوی دوربین میخوام باهاتون صحبت کنم چون قراره اتفاقات مهمی بیفته. قبل از هر چیزی اگر زبان فارسی رو متوجه نمیشی دکمه CC رو در این بالا بزن تا سابتایتل به زبان خودت برات فعال بشه. من مرضیه هستم، با افتخار ایرانی، کسی که 10 ماه برای شما پشت همین میز ماسک ها، سرم ها و کرم های طبیعی درست میکنه و به اشتراک میذاره. توی این مدت 166 ویدیو ساختم که بیشترش لاین ویدیو بودن، تعداد کمی هم شورت ویدیو بودن و اینها همشون نچرال، طبیعی، بدون مواد شیمیایی و با عشق درست شدن، چون به مراقبت طبیعی و بی خطر باور دارم. ولی الان وقتشه که یه قدم بزرگتر بردارم. یادم میاد اولین ماسکی که براتون درست کردم ماسک سیب بود و هرگز فکر نمی‌کردم که اینقدر پیش برم و کار به اینجا بکشه که الان بیام جلوی دوربین صحبت کنم و برنامه جدیدمو بهتون بگم. کار من با مواد اولیه‌ای که تو کابینت‌ها و توی یخچال‌های همگی پیدا میشه شروع شد و روز به روز بیشتر عاشقش شدم. هر بار که یکی از اطرافیانو می‌دیدم پوستش بهتر شده یا بهم میگفت جواب داد، انگار دنیا رو بهم دادن و کلی ذوق می‌کردم و خیلی به خودم می‌بالیدم. ولی یه چیزی کم بود، یه چیزی که بشه بهش اعتماد کرد، نه اینکه فقط امتحانش کرد. به هر حال 10 ماه ساخت ویدیو بدون حمایت مالی، بدون کسب درآمد، فقط با عشق. شاید برای بعضیاتون خیلی عجیب باشه ولی برای من مثل یه سفر بود، چون به این باور داشتم هر کاری اوایلش سختی‌های خودشو داره و همه آدمای موفق، همه آدمایی که به یه جایی رسیدن یه تایم خیلی طولانی رو خیلی به قول خودمون مفتی کار کردن، بدون هیچ درآمدی و سختی خیلی زیادی کشیدن. اینو خیلی باور داشتم، به خاطر همین محکم‌تر قدم برمی داشتم بدون اینکه اصلاً جا بزنم. از فیلم برداری، تدوین، سابتایتل گذاشتن به 4 زبان: اسپانیش، فرانسه، انگلیسی، فارسی، واقعا کار سختی بود که اوایل من هفته‌ای 3 تا ویدیو میذاشتم، بعدن دیدم که نمیرسم هیچ، اصلا خیلی زمان منو میگرفت. تبدیلش کردم به 2 تا ویدیو و سابتایتل فرانسه رو حذف کردم. همش تلاش، زحمت بیوقفه. گاهی روزی 10-12 ساعت من پای گوشی ادیت میکردم، کار میکردم و جالبه بدونید که خودم محصولاتی ارائه میدادم که برای زیبایی پوست، برای آبرسانی پوست، برای این چیزا خوب باشه، ولی خودم خشکی پوست شدید گرفته بودم، ناراحتی چشم گرفته بودم، بس که پای گوشی در حال ادیت کردن بودم. استمرار داشتم که این کانال رو به مانیتایز برسونم، باش تایم 4000 ساعت رو بگیرم، ولی خب چون من انگلیسی شروع کردم رقابت توی کانال های انگلیسی خیلی سخته، مثل فارسی نیست. فارسی تو 2 الی 4 ماه مانیتایز میشی و میتونی به درآمد برسی، ولی من انگلیسی شروع کردم و بهم گفته بودن که ممکنه حتی 2 سال و نیم طول بکشه که به مانیتایز برسی. حالا بماند که استثنا وجود داره، بعضیا 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه بعضی ویدیوهاشون شانسی میگیره. بالاخره الگوریتم یوتیوب هم یه ربات بیشتر نیسته که کار برای مانیتایز شدن و کسب درآمد خیلی زمان میبرد، چون که رقابت در سراسر دنیا بود و هندیای عزیزمون که خیلی هم منو توی مدت حمایت کردن، هر کدومشون 7 تا 8 تا کانال دارن. It was me against the whole world. خب منم از اونجایی که همیشه تو زندگیم قدم‌های بزرگ برداشتم و دنبال کارهای گنده بودم و کارهای کوچیکو هیچ وقت باب پسندم نبود و خوشحالم نمی‌کرد، گفتم که یا من کانال انگلیسی میزنم با ویوهای میلیونی یا اینکه هیچی، چون کانال‌های فارسی تا خوشبینانه ترین حالتشون 100K، 200K یا 300K بیشتر ویو نمیخورن. مانیتایز نشدم ولی الان وقتشه که یه قدم تازه بردارم. از امروز این کانال تبدیل میشه به مکانی برای ساخت رژ لب‌های طبیعی و نچرال با موم عسل، با کره کاکائو و رنگ‌های خوراکی و همچنین فروششون. بله درست شنیدی، این اولین سری محصولات خوراکی و بی خطر من هستش. رژ لب‌هایی که انقدر نچرال و طبیعی هستن که میتونی با خیال راحت گاز بزنی و بخوری. ترکیبات کاملا ارگانیک و بدون مواد شیمیایی هستن، با رنگ‌های معدنی و خوراکی. ترکیبات ایمن و مؤثر بدون رنگ مصنوعی.
و از همه مهمتر ماندگاری بالا. این رژ لب‌ها انقدر ماندگاری بالا دارن که میتونی با خیال راحت یه مهمونی شب رو باشون برگزار کنی بدون اینکه خودت چک کنی تو آینه، هی بخوای بری تمدید کنی یا از این جور کارها. اصلا از حجم روش کم نمیشه، اصلا بی‌نظم نمیشه، راحت یه مهمونی شبانه رو میتونی باهاش بگذرونی. یه مقدار سخت مالیده میشه چون که یه سری روغن ها رو من داخلش نریختم. میشد که روغن نارگیل رو بیشتر ریخت ولی کم ریختم نسبت به محصولات قبلی، چون اگر روغن هرچی کمتر داخلش باشه ماندگاری این رژ بیشتره. ولی در مورد سالم بودنش هیچ شکی نکنید چون خودش متریال اصلیش از موم عسل درست شده. پس چسب خیلی خوبی داره، با خیال راحت بزنید و هیچ آینه و وسیله اضافی هم با خودتون نبرید. توی این کانال قرار نیستش که فقط یه سری محصول ارگانیک به شما بفروشم، بلکه قراره که بهتون نشون بدم پشت هر محصول یه آدم واقعی نشسته، یه کسی که تستش کرده، خودش استفاده کرده، با عشق ساختتش و انتخابش کرده. همونجوری که ملاحظه میکنید شکل شمایل رژ لب و یه بافت خیلی نرم، رنگ‌های زیبای طبیعی، یه حس سبکی خیلی زیبا روی لب میده. رایحه ملایم داره از کره کاکائو و روغن نارگیل. این رژ لب رو جوری طراحی کردم که هم زیبا باشه هم بی خطر. حتی برای بچه ها و خانومای باردار هم هیچ ضرری نداره. رنگش رو با هم تست میکنیم روی دست. همچون که ملاحظه میکنید نمیدونم کامل مشخصه یا نه، همون رنگی که توی پوکه میبینید روی دست من کشیده شده بدون هیچ پیگمنت مصنوعی. بافتش یک دست، خوراکی و کاملا بی خطر هستش. پیگمنت خیلی بالایی داره، به خاطر همین دیر پاک میشه از روی لب. به زودی ویدیوهایی منتشر میکنم در رابطه با مواد تشکیل دهنده این رژ لب‌ها و چگونگی ساختشون، ترکیبات رنگ‌های مختلف با هم دیگه. پس اگر که رنگ خاصی رو عاشقش هستی حتما توی کامنت ها به من بگو، من ویدیوشو میسازم، با هم دیگه رنگ‌هاشو بهت نشون میدم، میگم که چی و با چی ترکیب کنی که اون رنگ در بیاد، کمکت میکنم که بسازیش و اگر که نخواستی و حوصله‌شو نداشتی میتونی از خودم تهیه کنی. خب رژ لب رو میخوام براتون تست کنم. من الان خودم رژ دارم از سری محصولات رژهای قبلیمه، خیلی کم رنگه ولی خب بازم پاک میکنم. همینجوری که میبینی چه رژ باحال و سرش هم توی شکل روباهه. رنگ رژ رو میخوام دقیقاً بهتون نشون بدم، همین رنگی که انتخاب میکنید روی لباتون هم همون رنگه. قبل از هر چیزی بهتون بگم این رژ مقدار سخت مالیده میشه، مثل رژهای مدادی هستش، ولی به همون سختی که مالیده میشه به همون سختی هم پاک میشه، چون گفتم بهتون روغنای مغذی توی این رژ کمتر از سری رژهای قبلیه، ولی متریال اصلی، مومش، کره کاکائوش، ایناش هیچ کدوم تغییر نکرده. همونجوری که میبینید همون رنگی که داخل پوکه است روی لبای من هست، هیچ تغییری نکرده، بسیار لطیف، سبک، اصلا حالت چسبندگی نداره، کاملا معلومه و با خیال راحت میتونید ازش استفاده کنید، یه شب و باهاش بگذرونید بدون اینکه ذره از حجمش کم بشه. حالا قسمت مهم داستان، همونجوری که بهتون گفته بودم این رژ لب قابل خوردنه.
باور نداری؟ یکم طعم موم اصل اگه خورده باشین با اصل طعم اونو میده. یه مقدارم کره کاکائو که حالا طعم نداره، یه مقدارم طعم روغن نارگیل میاد تو دهنم. خوبه، میشه خوردش. بهتون گفتم خیالتون راحت باشه. این محصولیه که به راحتی میتونید بزنید به لباتون و برید با خیال راحت همبرگرتون رو گاز بزنید. همچنین یه سری محصول از سری محصولات مراقبت مو میخوام بهتون معرفی کنم که این چند تا محصولم خیلی خیلی تست شدن، خیلی روش کار شده و با خیال راحت میخوام بهتون به شماها ارائه بدم، چرا که نمیخوام شرمنده بشم. کلا 4 تا محصول میخوام بهتون معرفی کنم، یکی از یکی بهتر و ارگانیک‌تر و از همه مهمتر این که بسیار اثر بخشی دارن، کار اصلیشون رو انجام میدن، پولتون رو دور نمیریزید و قطعا و یقینا دنبالش خواهید بود. اولیش سرم مو هست. به ساق مو قراره بزنیم این سرم ها رو که بسیار ترمیم کننده هستش، خشکی و دمیجی و موخوره و این مسائل مو رو کاملا برطرف میکنه. به قول خودمون مو رو عین دنبه میکنه، نرم، لطیف، اصلا کیف میکنه که بخوای بهش دست بزنی. محصول بعدی برای چربی کف سر هستش. کسانی که از چربی کف سر آزار میبینن و صبح میرن همون، شب میبینن موها هنوز چربه، انگار که یک هفته همون نرفتن، برای این دوستان یه محصول ارگانیک ساختیم. خیلی خیلی محصول عالیه و شما حتما نتیجه خواهید گرفت. محصول سوم یه تونیک ابرو هستش برای رشد و تقویت ابروها. این هم ارگانیک هستش، تست شده، امتحان شده، بهتون ارائه میدم. ویدیوهاشو در روزهای آتی میگیرم، بهتون معرفی میکنم. محصول بعدی کول ژل ابرو هست. کول ژل ابرو برای فرمدهی که همینطوری مثلا ژل بزنید به ابروهاتون بدون اینکه سفیدک بزنه. اینها رو به شما در روزهای آینده ویدیوهاشو میگیرم و معرفی میکنم. اینجا قراره همه چیز با شفافیت و اعتماد باشه. اگه از طرفدارای زیبایی طبیعی هستی و دنبال محصولات ایمن و موثر هستی یا اگه دنبال یه برند واقعی با دل هستی، اینجا همونجاست. چون قراره کلی محتوای واقعی بدون فیلتر رو با عشق ببینید. در مورد موهاتون اگر که هر مشکلی دارید، ریزش دارید، چربی دارید یا خشکی مو دارید، هر نوع مشکلی که شما رو آزار میده در مورد موهاتون، خیلی خوشحال میشم توی کامنت ها بهم بگین، پاسخ میدم و توی ویدیوها راهکار رو بهتون میگم. قبل از اینکه ویدیو رو هم تموم کنم، لیست مهمی خواستم خدمتتون بگم. اینجا شما هر آنچه که تهیه کنید 50% درآمدش میره برای بچه‌ها و خانواده‌های نیازمند و مدارکش رو حتما، مستنداتش رو حتما در هایلایت های اینستاگرام من میتونید ببینید که در آینده گذاشته میشه و همه چیز شفاف و واقعی. با خدا باش و پادشاهی کن.